الله الرحمن الرحیم. خیلی ممنون آقای محمد علی طرفداری و آقای دکتر علی بیات، خانم دکتر وفا یزدان منیش و آقای دکتر معصومی، آقای خانم محوزالی گرامی. من خیلی خوشحال هستم و امروز وقتی که من اینجا رسیدم برای من یک نکته افتخار بود، افتخار برای من بود، یک نکته بود که من امروز در اون جلسه می روم که درباره کتاب خانم دکتر وفا یزدان منیشه. من در 30 سال گذشته هزاران دانشجویان را درس دادم، ولی خیلی کمند از اون دانشجویان کتاب این درجه رسیدند که خانم وفا یزدان منیش خدا را شکر که به اون درجه عالی رسیده است. همینطور طرف چپ آقای دکتر علی بیات، یعنی من در حصار این دو دوستان و دانشجویان صدت نمی‌کنم مستقیم فقط خانم دکتر لیلا ولی وقتی من سخنرانی آقای محمد علی طرفداری گوش کردم، اون یک نکته به دو نکته تبدیل شده. یعنی افتخار من بر اساس یک نکته بود که این جلسه خانم دکتر وفا یزدان منیشه و من اونجا میروم. گوش کردن سخنرانی آقای محمد علی طرفداری من خیلی مفتخر شدم، به این علت که آقای طرفداری گفت که فارسی خانم یزدان منیش تحت تاثیر اردو شده است. من فکر میکنم که این پیروزی استادان خانم دکتر وفا یزدان منیش. من نمیتونم بگویم، ولی سلیم تهرانی گفته است که نیست در سامان، نیست در ایران زمین سامان تحصیل کمال، تا نیامد سوی هندوستان حنا رنگین نشد. تو اگر فارسی خانم یزدان منیش تحت تاثیر اردو شده است، این خیلی خوبه که این حنا وقتی که پاکستان رفت رنگین تر شده است. خیلی ممنون. یک سخنرانی کوچیکی درباره حکایت وفا در پاکستان خدمت شما تقدیم میکنم. زمانی که کشاورز شاهد به بار نشستن محصولاتش می شود که چگونه پربار شده اند، حس شادی و موفقیت در عمق وجودش متولد می شود. اگر شما این حس را می توانید درک کنید، به طور یقین به احساسات من درباره این کتاب می توانید پی برید. زمانی را به خاطر می آورم که دکتر وفا یزدان منیش همچون دانشجوی مات و معبود برای ثبت نام در دانشکده خاورشناسی دانشگاه پنجاب نزد ما آمده بود و سپس مقاطع آموزشی او که شامل کارشناسی ارشد و دکترای اردو بود مقابل چشمهایمان داشت، کامل میشد و به ثمر میرسد. پس از آن وی در دانشگاه تهران به تدریس مشغول شد و حالا در همین دانشگاه ما همکار هستیم. اگرچه زمان به سرعت می‌گذرد، اما همه اینها در طول 3 دهه انجامید. دکتر وفا یزدان منیش نه تنها به عنوان یک استاد، بلکه به عنوان پژوهشگری نامور در دیگر کشورهای دنیا مطرح است. ایشون به کشورهای متعدد به عنوان نماینده زبان اردو سفر کرده است و در دانشگاه‌های مختلف در شناساندن توانایی علمی خود موفق می بوده. مصداق آن سفرنامه و حکایت وفا در پاکستان است که همین اواخر در مؤسسه فرهنگی ایکو در تهران به چاپ رسید. دوستی عمیق بین ایران و پاکستان وجود دارد. آغاز تاریخ این دوستی به تشکیل پاکستان بر نمی‌گردد، بلکه خیلی پیش از آن، حتی به زمان پیش از تولد مسیح برمیگردد. بعد از شکل گیری پاکستان، ایران اولین کشوری بود که پاکستان را به عنوان کشوری آزاد و مستقل به رسمیت شناخت.
و مدیران روزنامه‌های مشهور و معتبر مثل کیهان و ستاره و جمهوریت به سفر به پاکستان ایران را نسبت به وضعیت و احوال این کشور ناقص آگاه کردند. بعد از آن یکی از این مدیران آقای احمد ملکی اولین سفرنامه خود به عنوان 1 ماه در پاکستان نوشت. دکتر وفا نیز در سنتی که توسط آقای ملکی پایه‌گذاری شده بود خود را به عنوان نویسنده ثبت کرده است. اهالی پاکستان نیز از این حرکت دوستانه ایران به گرمی استقبال کردند و تا به امروز پاسخگوی پرمهر ایرانی ها هستند و نیز همواره در لحظات حساس تاریخی در کنار ایران ایستاده و از حمایت خود دریغ نکرده‌اند. در همین جنگ 12 روزه اخیر آوازه این محبت و خلوص دو جانبه ایران و پاکستان در دنیا پیچید و دنیا بار دیگر شاهد این دوستی عمیق و پشتیبانی آنها از یکدیگر شد. کتاب‌های بسیار توسط گردشگران پاکستانی که به ایران آمدند و درباره ایران نگاشتند موجود است. سرآغاز آن محمد حسین آزاد است. در این زمینه 10 سفرنامه هایی که کامل درباره ایران نگاشته شدند و سفرنامه هایی که ایران جزوی از سفرهای نگارنده بوده و نیز ترجمه سفرنامه های درباره ایران به زبان اردو، روایت سفرنامه نویسی اردو را درباره ایران غنی کرد. اما در مقابل رونقی از سفرنامه های درباره پاکستان توسط گردشگران ایرانی نمی‌یابیم و اگر بخواهیم این گونه سفرنامه ها را بشماریم از انگشتان یک دست فراتر نمی‌روند. در این وضعیت صدمه‌ری است که سفرنامه دکتر وفا یزدانمنیش اهمیت بیشتری پیدا می‌کند که به سبب جبران نسبی این ضعف و نیز به سبب داشتن ویژگی‌های مثبت صلاحیت آن را دارد که از سفرنامه‌های مهم پاکستان به شمار رود. از جمله این شاخص‌هایند: سفر دکتر وفا یزدانمنیش به پاکستان محدود به چند روز یا چند هفته نیست، صحبت از سال هاست. به همین دلیل مشاهده او گسترده و متنوع است. بازدید او منحصر بر یک شهر پاکستان نیست. وی از مناطق مختلف ایالت‌های پنجاب و سند دیدن کرده و در آنجاها به سیر و تفریح پرداخته است. ایشون به اسلام آباد و شهرهای مختلف پنجاب مثل فیصل آباد، ملتان، ساہیوال، بہاولپور، رحیم یار خان و شهرهای سند مانند کراچی، خیرپور، تتا، مکلی، سکر، بھنگور و نیز تا بلتستان سفر کرده و از مکانهای تاریخی مراکز علمی این شهرها و مناطق بازدید کرده و با شخصیت‌های نامور این شهرها و مناطق دیدار داشته است. نگاه وی فقط نگاه یک شاعر نیست، نگاه یک پژوهشگر و نگاه یک استاد است که با شایستگی چیزها، افراد و مکانها را با سر کشیدن در پیشینه تاریخی و فرهنگی آنها می‌بیند و بررسی می‌کند و فراتر از ظاهر شهرها و جذبه‌ها به لایه‌های عمیق‌تری از زندگی اجتماعی و فرهنگی دست می‌یابد. این ارتباط سفر را از یک بازدید ساده به تجربه ماندگار تبدیل می‌کند. دختر ایشون زاده پاکستان و خواهرشان عروس خانواده پاکستانی است و این تجربه منحصر به فرد است که او را با زوایای جدیدی از جامعه آشنا می‌کند. او به عنوان دانشجو در خوابگاه دانشگاه زیست، سپس از حیث استادی که برای فرصت مطالعاتی به پاکستان آمد در خانه استیجاری زندگی کرد. در نتیجه وی تجربیات مختلف از اقامت در پاکستان کسب کرد
او به وسیله اتوبوس‌های دانشگاهی و سرویس‌های حمل و نقل عمومی و نیز با خودروهای شخصی، قطار و هواپیما هم تردد داشته است. این تجربیات باعث می شود نقاط ضعف و قوت یک جامعه از نگاه گردشگر پوشیده نماند. ایشون با دعوت بنده در دوره فرصت مطالعاتی در لاهور به دانشجویان کارشناسی ارشد زبان اردو زبان فارسی را تدریس کرد. اگرچه این تجربه مدت کوتاهی را شامل شد، اما بدین ترتیب خانم یزدانمنیش فرصتی یافت تا با روحیات و گرایشات نسل جدید پاکستان آشنایی بیشتر پیدا کند. حکایت وفا در پاکستان سفرنامه‌ای از دیدگاه یک خانم است که جامعه پاکستان را از زوایای دیده که معمولاً سفرنامه نویسان آقا به آن دسترسی پیدا نمی کنند. برای نمونه تصوری از خدمه های منازل در جامعه پاکستان، آداب خورد و نوش و غذا پختن و وسایل پخت و پز استفاده زیاد از ادویه‌جات در غذاها، محیط خانواده و آداب مرسوم در آن، عیدها و دیگر جشنها و مراسم، شیوه زندگی پاکستانی ها، جاذبه ها برای زنان، خرید در بازار وغیره. در این سفرنامه می‌یابیم که مردم در جامعه پاکستان معمولاً نسبت به خارجی ها و بالخصوص به ایرانی ها نگاهی محترمانه دارند. دکتر یزدانمنیش در این مورد تجربیات زیادی کسب کرده است، زیرا او با شخصیت های مختلف معاصر که وابسته به مراکز علمی و ادبی هستند دیدار داشته و به ربط و ضبط آنها واقف شده است. وی مشاهدات و تجربیات خود را در مورد این شخصیت ها نیز نوشته است که این نوشته ها به نوعی در قالب شرح حال نویسی در آمده است و یا زمینه‌ای برای معرفی خاطری از این شخصیت ها به وجود بیاورد. خاطر نویسی یکی از قالب های نثر اردو است که در آن تصویری از ویژگی های شخصی فردی بیان می شود. همچنین این سفرنامه معرفی مفصل از پاکستان برای خواننده ایرانی ارائه می دهد. البته از آنجایی که در این سفرنامه رویدادها بر اساس تقویم هجری شمسی است، خواننده پاکستانی و یا غیر ایرانی در تشخیص زمان با دشواری مواجه می شود. اگر علاوه بر تاریخ های هجری شمسی تاریخ میلادی هم نوشته می شد، این دشواری به راحتی برطرف می شد. در پایان از نوشتن این کتاب و چاپ شدن از فرهنگی و برگزاری امروز خدمت خانم دکتر وفا یزدانمنیش تبریک عرض می کنم. مبارکت باد این سال و همه سال، همایون بادت این روز و همه روز. خیلی ممنون.